به نام خدا. سلام. خب ازدواج لیلی و ابن السلام و ماجرای اون عرب شتر سواری که با اون شکل ترکیب راست و دروغ خبر رو به مجنون رسوند، احوال مجنون و همه این چیزایی بود که در قسمت قبل خواندیم و دیدیم. میرسیم به بخش شکایت کردن مجنون با خیال لیلی. خب حالا مجنون خبر رسیده بهش و مطلع شده که لیلی ازدواج کرده. مشاطه این عروس نوعهد، در جلوه چنان کشیدش از مهد، کان مهد نشین عروس جماش، رشک قلم هزار نقاش. چون گشت به شوی پای بسته، بود از پی دوست دل شکسته. غمخواره او غمی دگر یافت. غمخواره او یعنی مجنون دیگه. غمخواره او غمی دگر یافت، که از کردن شوی او خبر یافت. گشته خرد فرشته فامش، مجنون تر از آن که بود نامش. افتاده چو مرغ پرفشانده، بیش از نفسی در او نمانده. در جستن آب زندگانی، برجست به حالتی که دانی. شد سوی دیار آن پری روی، باریک شده ز مویه چون موی. مجنون بعد از اینکه خبر رو شنید و مطلع شد، حرکت کرد به سمت کوه نجد و محل زندگی لیلی، در حالی که از شدت زاری و ناله مثل مو لاغر و باریک شده بود. باریک شده ز مویه چون موی. با او به زبان باد می گفت، کی جفت نشاط گشته با جفت. کو آن دو به دو به هم نشستن، عهدی به هزار عهده بستن. کو آن به وصال امید دادن، سر بر خط خاضعی نهادن. دعوی کردن به دوست داری، دادن به وفا امیدواری. و امروز به ترک عهد گفتن، رخ بی گنهی ز من نهفتن. گیرم دلت از سر وفا شد، آن دعوی دوستی کجا شد؟ شکایت های مجنون است با خیال لیلی. این همه به من وعده دادی، قول دادی، من با تو به کار جان فروشی، کار تو همه زبان فروشی. من مهر تو را به جان خریده، تو مهر کسی دگر گزیده. کس عهد کسی چنین گزارد، کو را نفسی به یاد نارد. با یار نو آن چنان شدی شاد، کز یار قدیم ناوری یاد. گر با دگری شدی هماغوش، ما را به زبان مکن فراموش. شد در سر باغ تو جوانیم، آوخ همه رنج باغبانی. این فاخته رنج برد در باغ، چون میوه رسید میخورد زاغ. غم و رنج عشق تو را من کشیدم، اما کس دیگری حاصل برد. خرمای تو گرچه سازگار است، با هر که به جز من است خار است. با آه چو من سموم داغی، کس بر نخورد ز چون تو باغی. سموم به بادهای گرمی میگن که خیلی
مهلک و مضر است برای گیاهان و معمولاً حالا بسته به شدت این باد سموم باعث نابودی گیاهان مختلف میشه. مثلا هوشنگ ابتهاج هم بیتی داره میگه چه جای من که درخت کهن ز ریشه بسوخت، از این سموم نفس کش که در جوانه گرفت. اینجا مجنون آه خودش رو به یک سموم تشبیه میکنه که همه چیز رو خواهد سوزاند. چون سرو روانی ای سمن بر، از سرو نخورده هیچ کس بر. برداشتی اولم به یاری، بگذاشتی آخرم به خواری. آن روز که دل به تو سپردم، هرگز به تو این گمان نبردم. بفریفتیم به عهد و سوگند، کان تو شوم به مهر و پیوند. سوگند نگر چه راست کردی، پیوند نگر چه راست کردی. کردی دل خود به دیگری گرم، و از دیده من نیامدت شرم. تنها نه من و توییم در دور، کازرم یکی کنیم با جور. دیگر متعرفان به کارند، کیشان بد و نیک می‌گذارند. خیلی حواسشون هست به ما، به دور روزگار، به شرایطی که پیش میاریم. بینند که تا غم تو خوردم، با من تو و با تو من چه کردم. که بقیه میبینن. حالا عشق مرا کور کرده، رنج و سختی ها و بدی ها و بیوفایی ها رو نمیبینم، اما بقیه که میبینن که من با تو چه کردم و تو با من چه کردی. گیرم که مرا دو دیده بستند، آخر دگران نظاره هستند. چون عهده عهد باز جویند، جز عهد شکن تو را چه گویند. فرخ نبود شکستن عهد، اندیشه کن از شکستن مهد. گل تا نشکست عهد گلزار، نشکست زمانه در دلش خار. شب تا نشکست ماه را جام، با روی سیه نشد سرانجام. در تو به چه دل امید بندم، و از تو به چه روی باز خندم. کان وعده که پی در او فشردی، عمرم شد و هم به سر نبردی. عهد به سر بردن یا وعده به سر بردن به معنی وفا کردن دیگه. عمرم تموم شد و تو به عهدت وفا نکردی. تو آن نکنی که من شوم شاد، وان کس نه منم که نارمت یاد. با این همه رنج کز تو سنجم، رنجیده شوم گر از تو رنجم. این همه رنج نصیب من شده از تو، اما با این حال اگر غباری گرد کدورتی از تو به دلم بگیرم، رنجم افزون میشه. توان این رو ندارم که از تو رنجیده خاطر باشم. غم در دل من چنان نشاندی، کازرم در این میان نماندی. آن روی نه کاشنات خوانم، وان دل نه که بی وفات خوانم. نه میتونم تو رو یار و با وفا و آشنا بخوانم، و نه دلم میاد که بگم لیلی بی وفاست. آن روی نه کاشنات خوانم، وان دل نه که بی وفات دانم. عاجز شده ام ز خوی خامت، تا خود چه توان نهاد نامت. با این همه جورها که رانی، هم قوت جسم و قوت جانی.
بیداد تو گرچه عمر کاه است، زیبایی چهره عذرخواه است. آن را که چنان جمال باشد، خون همه کس حلال باشد. روزی تو و من چراغ دلریش. اون روزی در واقع به این معنا که تو روز را میمانی، تو مثل روزی و من مثل چراغ. روزی تو و من چراغ دلریش، به زان نبود که میرمت پیش. خب وقتی که آفتاب برمیاد و روز میرسه دیگه چراغ رو خاموش میکنن دیگه. میگه من مثل چراغم و تو مثل روز که چاره‌ای ندارم جز این که بمیرم پیش تو، خاموش بشم مثل چراغی که پیش روز خاموش میشه. روزی تو و من چراغ دلریش، به زان نبود که میرمت پیش. مه گر شکرین بود تو ماهی، شه گر به درخ بود تو شاهی. گل در قصبی و لاله در خز، شیرین و رزین چو شیره رز. رزین در واقع یک نوع صمغ خاص است که از بعضی گیاهان و درختان بیرون میاد. گر آتش بیندت بدان نور، آبش به دهان در آید از دور. باغ ارچه گل و گلاله دار است، از عکس رخت نواله خار است. نواله یعنی لقمه. لقمه خار بودن از چیزی، از کسی، به معنی در واقع حقارت در برابر او، بندگی در برابر اوست. یعنی باغ هرچند پر از گل و گلاله است، اما در برابر عکس تو، در برابر زیبایی چهره تو چیزی برای عرضه نداره. اطلس که قبای لعل شاهی است، با قرمزی رخ تو کاهی است. با اینجا به معنی در برابره، یعنی در بر مقام مقایسه به کار میره. با قرمزی رخ تو یعنی در برابر قرمزی رخ تو، در مقایسه با قرمزی رخ تو. زابروی تو هر خمی خیالی است، هر یک شب عید را هلالی است. گر عود نه صندل سپید است، با سرخ گل تو سرخ بید است. سلطان رخت به چتر مشکین، هم ملک حبش گرفت و هم چین. از خوبی چهره چنین یار، دشوار توان برید دشوار. تدبیر دگر جز این ندانم، کین جان به سر تو برفشانم. آزرم وفای تو گزینم، در جور و جفای تو نبینم. در جور و جفای تو نبینم یعنی به این ستمی که به من کردی نگاه نکنم و به خوبی و زیبایی و عشقی که به تو دارم نگاه کنم. هم با تو شکیب را دهم ساز، تا عمر کجا عنان کشد باز.